آرزوام و امروز ویفر داریم. من چند مدل کرم داخل ویفر درست کردم به روش‌های مختلف. حالا میخوام با همدیگه مقایسه‌شون کنیم. پس بریم سراغش. خب اول از همه 150 گرم آرد رو توی مایتابه علک میکنم. یه مقدار تفتش میدم تا بوی خامیش بره. حواستون باشه زیاد تفت ندید چون این کار باعث میشه آردتون زب بشه و توی کرم زبری آرد رو احساس کنید. بعد از اینکه آرد رو تفت دادم گازو خاموش کردم و دوباره علکش کردم. حالا 115 گرم پودر قند رو بهش اضافه میکنم. حتما پودر قند رو هم علک کنید. بعد به اندازه نوک قاشق چای خوری وانیل میریزم و یک پینچ نمک. تا اینجا من این ترکیب و نسبت مواد رو برای کرم همه ویفرامون توصیه میکنم. تفاوت کرم ها از اینجا به بعد. توی این کرم اولی که میخوام درست کنم از 30 گرم کره و 120 گرم روغن مایع استفاده میکنم. حالا یه مقدار از روغنم رو میریزم توی 6 گرم پودر کاکائو و خوب هم میزنم تا کاکائو کاملا داخل روغن حل بشه. قبل از اینکه کاکائو رو بریزم توی موادم گاز رو روشن میکنم و یکم موادم رو روی حرارت هم میزنم تا گرم بشه. بعد مجدد خاموش میکنم و کاکائو رو میریزم توش. حالا کره رو که از قبل گذاشتم توی دمای اتاق نرم بشه بهش اضافه میکنم و بقیه روغنم رو کم کم میریزم داخل موادم و همزمان هم میزنم. آماده است. یکم بهش استراحت میدیم. برای استفاده موادمون باید ملایم باشه، نه خیلی داغ باشه نه سرد شده باشه. همینطور که میبینین غلظت موادمون خیلی خوب و مناسبه. به راحتی میتونم روی نونامون پخشش کنم. نه خیلی شله نه خیلی سفت. من نونای میکادومو از قبل به اندازه دلخواه برش زدم. این موادی که درست کردم تقریبا برای 5 لایه نون کافیه. ولی شما یکم نونتون رو کوچیک‌تر کنین که با خیال راحت کرم بزنید. بعد از اینکه روی نونو کامل کرم مالیدیم، نون بعدی رو میذاریم روش و یکم فشار میدیم و روی اینم کرم میزنیم. برای لایه‌های بعدی هم همینطور. لایه آخر رو که گذاشتم دیگه کرم نمیزنم. فقط باید روش یه ظرف سنگین بذارم تا خوب به هم بچسبه. حالا میذارمش داخل یخچال 20 دقیقه بمونه. لطفاً توی این فاصله این ویدیو رو لایک کنید و آرزو تایم رو توی آپارات و یوتیوب و اینستاگرام فالو کنید. بعد از 20 دقیقه ویفرامو از یخچال در میارم و با یه چاقوی اره‌ای اینطوری برش میزنم. حالا من میخوام روی چند تا از ویفرام و کاکائو بریزم. یکم کاکائو آب میکنم. برای اینکه روون تر بشه یه قاشق مرباخوری روغن مایع بهش اضافه میکنم و خوب قاطی میکنم. حالا اینطوری ویفرامو با کاکائو کاور میکنم.
چسبندگی و طعم خیلی خوبی داره و واسه پذیرایی عالیه. حالا میخوام یه روش دیگه بهتون نشون بدم که سالم‌تره ولی چون چسبندگیش کمتره بیشتر مناسب جمعای خودمونیه تا پذیرایی. برای این کرم توی پودر کاکائو 3 قاشق غذاخوری روغن مایع میریزم و خوب هم میزنم تا پودر کاکائو حل بشه. آرد و پودر قند و وانیل و نمک و مثل کرم قبلی تا اینجا اضافه کردم. حالا یه مقدار گرم میکنم و بعد از اینکه کاکائو رو ریختم توش زیرش رو خاموش میکنم. این بار 150 گرم کره رو اضافه میکنم که از قبل به دمای اتاق رسیده. بعد 6 قاشق روغن مایع رو کم کم بهش اضافه میکنم و همزمان هم میزنم. اینقدر هم بزنی تا موادتون یه دست بشه. همینطور که میبینین این کرم یکم سفت‌تر و مثل کرم قبلی به راحتی روی نون پخش نمیشه. به شدت معتقدن که حتما ویفر باید با روغن جامد درست بشه. منم امتحان کردم ولی اصلا خوشم نیومد. هم طعمش رو دوست نداشتم، هم روغن جامد خیلی مضره و به نظر من با روغن مایع و کره میشه درستش کرد. اصلا نیازی نیست که آدم از روغن جامد استفاده کنه. اگه بخواین کرم ویفرتون رو با طعم دیگه ای درست کنین، پودر کاکائو رو حذف کنین و در آخر وقتی که کرم رو از روی شعله برداشتین 1 تا 2 قطره اسانس مورد علاقتون رو بهش اضافه کنین. توی ویفر از 2 تا مواد دیگه هم استفاده میکنم. لستین و پودر آب پنیر. لستین توی ویفر باعث نرمی کرممون میشه، بافت بهتری بهمون میده و موندگاریشو بالا میبره. پودر آب پنیرم بیشتر برای چربی سوزی و غنی کردن مواد استفاده میشه. ساده بهتون بگم سرشار از پروتئینه. ورزشکارا به عنوان مکمل و چربی سوز ازش استفاده میکنن ولی مصرف زیادش خوب نیست. تو کارخونه ها برای درست کردن کرم ویفر از شیر خشک استفاده میکنن که پودر آب پنیر در اصل جایگزین شیر خشکه برای مصرف خونگی. به جای پودر آب پنیر از نشاسته ذرت هم میتونین استفاده کنید. من این رو هم امتحان کردم، طعم خوبی داشت. یکم طعم کرمو ملایم تر میکنه ولی من احساس کردم که یکم چسبندگی کرمو کم کرد. تا جایی که من تحقیق کردم لستین هم ضرر نداره بلکه خاصیت هم داره. مثلا زرده تخم مرغ پر از لستینه. توی این شیرینی و مواد غذایی مختلف بسته به اینکه کی به اون مواد اضافه بشه کارایی متفاوتی داره. مثلا توی این سس مایونز برای اینکه سس آب نندازه از لستین استفاده میکنن چون لستین آب و روغن رو به خودش جذب میکنه و اجازه نمیده که از هم جدا بشن. اگه میخواین این مواد رو توی ویفرتون استفاده کنین بعد از اضافه کردن روغن اضافهشون کنین. خب اینم از یه ویدیوی دیگه. امیدوارم که لذت برده باشید. از این ویفرها درست کنید و کیفشو ببرید و لطفاً آرزو تایم رو فالو کنین و لایک و کامنت هم یادتون نره.